همون لحظه دستمون شل میشه، این کارت رو میکشیم بیرون از کیفمون رو کارت میکشیم. بدترین چیزی که وجود داره که پدر منو در آورد اینی که من برنامه‌ریزی نمی‌کردم برای خریدام، خریدای ناگهانی احساسی. دیدم فروشنده راجع به محصول توضیح میده، بعد گفتم وای اگه این محصول الان تو خونه من بود چه حالی میداد. خیلی نشتی مالی داشتم، خیلی زیاد. شاید الان یکی از ولخرج‌ترین آدمای دنیا روبروت نشسته. ولخرجی به این نیست که چقدر پول داشته باشی خرج کنی. ولخرجی به اینه که هر چقدر پول تو جیبته تا تهش رو، تا دینار آخر رو بری خرج کنی، بعد بشینی قصه بخوری که چرا پول نداری. البته یه چیز جداییه که واسه خرج کرده ها نباید قصه بخوری. اینو بعدا مفصل راجبش باهاتون حرف میزنم. اما الان میخوام بهت بگم من به عنوان یه شخصی که نشتی مالی فراوون داشته تو زندگیش و هیچ وقت هیچ پسندازی نداشته و سعی میکرده همیشه هر آنچه داره رو خرج کنه، حالش رو ببره، عقیدش این بوده که زندگی برای اینه که فقط خرج کنی لذت ببری. ما معلومه چقدر زنده ایم. الان من به عنوان اون آدم تغییر کردم، یه روشایی استفاده کردم که نه تنها تو خریدام صرفه جویی کردن رو یاد گرفتم، بلکه تونستم هر ماه هم یه مبلغی رو پس انداز کنم. حالا من جزو اون دسته افرادم بودم که نمیتونستم پس انداز کنم اصلا، چون که همه پولمو وقتی پس اندازم میکردم یه زمانی، باز یه عددی که میشد اصلا یه عددی بیشتر نمیذاشتم بشه، باز چالش رو یه جوری میکندم که حالش رو ببرم. حالا میخوام به تو بگم اون روشایی که من استفاده کردم چی بوده که تو هم اگه آدم ولخرجی هستی یا دخل و خرجت با هم جور در نمیاد یا تا آخر ماه پول کم میاد واسه، یعنی اون مبلغی که داری واسه خرید خونه میره، بهت بگم چه جوری خرید خونت رو انجام بدی که کم هزینه تر بشه خرید خونت. علاوه بر این که خرجات رو در طول ماه، خرجای ضروری تو کم کنی، یه مبلغی هم بتونی پس انداز کنی. حالا میتونی مبلغ رو پس انداز کنی، میتونی خرج باشگاه رفتنت یا کارهایی که خیلی دوست داری بکنی که من قراره بهتون بگم بعدن چه جوری پس انداز کنید و چه جوری پول رو نگه دارید و چه راهکاری برای پس انداز. فعلا میخوام بگم که چجوری خرجمون رو کم کنیم، مخصوصا زوم کنیم رو قسمت خرید خونه. بچه‌ها بدترین چیزی که وجود داره که پدر منو در آورد اینی که من برنامه‌ریزی نمی‌کردم برای خریدام، خریدای ناگهانی احساسی. مثلا میرفتم توی فروشگاه، میدیدم فروشنده راجع به محصول توضیح میده، بعد میگفتم وای اگه این محصول الان تو خونه من بود چه حالی میداد. بعد هم خودم هم همسرم جفتمون اینجوری همون لحظه دستمون شل میشه، این کارت رو میکشیم بیرون از کیفمون رو کارت میکشیم. حالا من میخوام بهت بگم چیکار کن. اول از همه که میخوای بری بیرون بی هدف نرو بیرون. آقا یه موقع ما میریم بیرون، میخوایم بریم کافه، میخوایم بریم رستوران، میخوایم بریم لباس بخریم، داستانش فرق داره. تو میخوای بری وسایل خونه بخری دیگه، خب همه رو لیست کن. قبل اینکه بری نگاه کن چه کمبودایی داری واسه خرید خونه. اول که تو یک بازه یک ماهه تو تقسیم بر 4 کن، یعنی تو 4 تا هفته داری. ما معمولا همیشه شنبه ها خریدمون رو انجام میدیم. چرا؟ چون ما تو کیش زندگی میکنیم، شنبه ها بار تازه میاد، بار میوه. اینجا خب خود کیش که میوه نداره، از شیراز معمولا میوه میاد. پس جمعه ها میوه های پلاسیده به درد نخوره. واسه همین ما برنامه خرید خونمون رو گذاشتیم شنبه. حالا شما هم یه روزی واسه خودتون مشخص کنید. پس ما لیست میکنیم. مثلا خیلی وقتا من خیلی عشق حبوباتم، یعنی اصلا شاما معمولا ما شامامون با حبوبات درست میشه. حالا به خاطر مدل غذا خوردنمون و اینا بحثش مفصله، بعدا براتون توضیح میدم. مثلا من میرفتم عدس داشتم، دوباره میرفتم عدس میخریدم، دوباره دفعه بعد عدس میخریدم، یعنی همش درگیر عدس و نخود و لوبیا خریدن اضافی بودم. میومدم میدم ای وای من اینو داشتم. پس اولین کاری که میکنید قبل از رفتنتون اینا رو چیکار کنید؟ لیست کنید. مثلا یه دونه عدس نیاز داری، یه دونه لوبیا، واسه یه هفته تو در نظر بگی که چه چیزایی نیاز داری. اینجوری از خرید احساسی جلوگیری میکنی. شماره بعدی که بعد انجام بدی مقایسه قیمت هاست. ببین تو میدونی توی شهر، تو منطقه‌ای که زندگی میکنی فروشگاه چه قیمتایی دارن. واقعا یه سری از فروشگاه قیمتای مزخرف دارن. یعنی ما نوشهر که زندگی میکردیم یه سری از فروشگاه ها وسایل غذایی که تو میخریدی و مثلا فکر کن آرد جو قیمتش روش نوشته فلان تومن، پاکش میکردن یه قیمت دیگه ای تو میخریدی. بعضی از شهرها اینجوریه، من نمیدونم چرا. شما حواستون به این قضیه باشه. برید از فروشگاه هایی که قیمتش مناسب تره. حالا این در مورد مواد غذایی زیاد چیز نمیکنه. تهران شما خوبه میگه.
در مورد مواد غذایی زیاد چی میگن صحت نداره. خب اما در مورد خرید مثلا قهوه ساز، در مورد خرید کوسن، اینجور چیزا آره واقعا تاثیر داره. حالا ما بیشتر داریم راجع به مواد غذایی حرف میزنیم تو این ویدیو. شماره بعدی اینه که خرید عمده و با کیفیت داشته باش. بدترین چیز اینه که آدم به خاطر که ارزون بخره بره چیزای بی کیفیت بخره بعد بیاد بریزه دور. میدون انگلیسی‌ها چی میگن؟ میگن هنوز انقدر پولدار نشدیم که جنس ارزون بخریم. مثلا میخوای یه کتونی بخری، ترجیح میدی کتونی گرون نگیری، کتونی اورجینال نگیری، میری یه دونه کتونی فیک میگیری، بعد پاتو میزنه آزارت میده، اذیت میشی، یه ما میپوشی میذاری کنار، دوباره میری یه دونه دیگه فیک میخری، دوباره میذاری کنار، دوباره میری میخری. حالا رو کتونی من مثال زدم، رو هر چیزی میتونه باشه. خب رو مبل خریدن، رو فرش خریدن، رو همه اینا تو وقتی میبینی که یه چیز اشتباه میخری، آخر سر باید چند برابر بیشتر از اون اورجیناله یا اون با کیفیت هزینه کنی، آخرم که یعنی پولت به باد رفته، چیز خوب جنس خوبی هم نداری. و واقعا تاثیر داره توی وسایل های مختلف. ما خودمون یه بار یه مبل ارزون خریدیم، ذوق کردیم که رنگ خونمون عوض شد، مبل کلا ما 6 ماه نتونستیم تحمل کنیم، جور شده اصلا نمیشستیم روش، افتضاح بود. یعنی کلی ضرر کردیم، هزینه زیادی رو دادیم بابت اون مبل و رفت که بعد گفتیم ببین میگن هنوز انقدر پولدار نشدم که جنس ارزون بخرم. این یکی از اشتباهات خیلی بزرگی که انجام ندین لطفا. گزینه بعدی فروشگاهایی که تخفیف میذارن. شما مثلا یه سری از فروشگاه تو اطراف خونتون هست که مثلا پنجشنبه ها تخفیف میذاره، میتونی اون روز بری خریداتو انجام بدی. البته حواست باشه وسایل تاریخ انقضا گذشته نخری. من خودم هیچ وقت تاریخ انقضا رو نگاه نمی‌کنم، تنبلی میاد خیلی، چون من آدم بدون صبر و سریعم. ولی توی کیش یه فروشگاهی هست که دوست ندارم اسم ببرم، کار زشتیه، یه سری از وسایل رو تخفیف میذاره، بعد تو میری میخری میبینی تاریخش گذشته. آخه مگه عزیز من مواد غذایی و تاریخ گذشته مگه میفروشن؟ مگه اصلا ما همچین چیزی داریم؟ اصلا مگه اجازه میدم بهداشت میاد ایراد میگیره ازت؟ مگه میشه هم چیزی؟ یه بارم من خریدم، بعد همون دم اونجا متوجه شدم، گفتم اینا چی آقا تاریخش گذشته است؟ که ندی که کارت کشیدی همینی که هست. متاسفانه تو کیش یه فروشگاه هست که این بلا رو سر بقیه میاره که نمیشه اسم آورد، درست نیست، نمیتونم اسم ببرم، ولی حواستون باشه دیگه. فقط میتونم در این حد راهنماییتون کنم که یه فروشگاه خیلی بزرگه. استفاده از برندهای اقتصادی، مثلا همون حبوباتی که من الان کلیک کردم روش، یه سریاش قیمتاش مناسب تره، یا ماستا، ماست، شیر، یه سری قیمتای مناسب تری داره، اونا رو پیدا کن، معمولا از اونا خریدتو انجام بده. یه سری وسیله ها هم عمده بگیرید، مثلا کسی که حبوبات زیاد مصرف میکنه، کسی که از سبزیجات زیاد مصرف میکنه، یا هر چیز دیگه، چیزایی که تاریخ انقضاش نمیگذره رو به صورت عمده بگیره، اینجوری واسش قیمت مناسب تر میافته دیگه. هر کی میدونه مصرف چیش بیش از حد، مثلا من مصرف جوپرکم بیش از حد، اونا رو سعی میکنم به صورت عمده یا که بسته‌بندی‌های بزرگ داره رو بگیرم که حجم بیشتری داره، که دیگه هی پول بسته‌بندی‌های ریز ریز رو ندم. شماره بعدی مدیریت و نظارت بر مصرف مواد غذاییتونه. یعنی اینکه تو اول هر هفته، یا من معمولا جمعه این کار انجام میدم، کل غذاهایی که تا آخر هفته درست میکنم و مینویسم. بعد که نوشتم تکلیفم معلومه، مثلا شنبه میخوام قیمه درست کنم نهارش، شامش میخوام خوراک لوبیا درست کنم، یک شنبه مثلا میخوام زرش بالا با مرغ درست کنم، شامش میخوام سوپ درست کنم. معمولا ما شاما رو اینجوری سبک میخوریم. خب پس من تکلیفم مشخصه، من واسه این هفته لپه میخوام، واسه این هفته زرشک میخوام، میدونی. حالا تا آخرش رو دیگه نمیگم که وقتتون رو نگیرم. به خاطر همین شما حواستون باشه چی میخواین توی هفته بخرین، همون اول هفته که خریدتون انجام میدی تا آخر هفته رو بخر، اینجوری اضافه هم دیگه نمیخری. گزینه بعدی این که چجوری مصرف کنی این مواد غذایی تو. مثلا رفتی پنیر خریدی، 2 تا پنیر داری، یا گوش خریدی، مرغ خریدی، خب اینا رو به ترتیب خریدت بچین. یعنی اونی که قبل تر خریدی، زمان گذشته تر خریدی، جلوتر بذار. یه وقتی ما میبینیم یه مرغی 2 ماه تو فریزره، ما این جدیده رو داریم استفاده میکنیم. یا مثلا شوید خریدیم، شوید خشک، اونو هی قبلیه رو گذاشتیم، از این جدیده استفاده میکنیم. پس روی این نظارت داشته باش، حواست باشه که چی میخری، چه جوری میخری، چه تاریخی میخری. مثلا یه سری فروشگاه پنجشنبه تخفیف میذارن، میتونی اون روز بری خریدتو انجام بدی. بازم حواست به تازه بودن جنس باشه. وقتی مثلا آدم میوه میخره میاره میبینه چقدر مونده است، مجبور میشه بریزه دور، یعنی بدتر ضرر میکنه.
گزینه بعد این که از اپلیکیشن‌های تخفیف‌دار استفاده کن. من دیدم تو دیجیکالا یه تایمایی یه سری مواد دار تخفیف میزنن که حواست باشه تاریخ انقضا داشته باشه. باز میگم بعد همون موقع تو میتونی سفارش بدی تو تخفیفاشون و استفاده کنی. گزینه بعد این که از خریدای لوکس خودداری کن. اونایی که ضروری نیستن، مثلا الکی هر چی دلت میخواد میبینه خوشت میاد نخر. مثلا میگه وای چقدر خوشگله اینم بخرم بیارم گوشه خونه بذارم. نه، واقعا چیزایی که ضروریه و تو لیستت نوشتی و بخر. دوباره به این بچه‌ها میگیم خرید احساسی. من یه مدت رو در یخچال بزرگ ضرب زده بودم نشتی مالی ممنوع. هر وقت که می‌خواستیم نشتی مالی کنیم اینو می‌دیدیم، حواسمون بود که انجامش نمیدادیم. شماره بعدی اینه که تو خرید و تو فصل خودش انجام بدی. مثلا یه سری میوه و یه سری سبزیجات تو فصل مربوط به خودشون قیمتشون مناسبه، ولی وقتی میرن توی فصل دیگه قیمتشون گرون میشه. سعی کن پس سبزیجات یا میوه‌جات تو فصل مناسب خودش بخری. گزینه بعدی این که هر ماه آخر هر ماه هزینه‌هاتو بررسی کن. البته هفتگی هم این کار انجام بده، چون بهت گفتم خرید هفتگی انجام بده. تو هر هفته تمام لیست خریداتو جز به جز آب معدنی هم می‌خرید، جان من بنویس مبلغشو بزن جلوش، بعد بررسی کن 4 تا هفته. یه دفتر اصلا واسش داشته باش. این کارو 3-4 ماه انجام بده. کجاها سوتی دادی، کجاها خرید اشتباه داشتی. خب اینو وقتی پیدا کنی دیگه کلا از خریدای اشتباه و هدر دادن پول جلوگیری میشه. برای بعدی اینه هر ماه تو یه بودجه خاصی رو براش تعیین کنی. یعنی بگی آقا من تو این ماه مثلا آبان ماه این تومن میتونم خرید کنم. چون دیدی بچه‌ها یه سری میگن آقا من هر چقدر دارم همونقدر خرج میکنم. 5 تومن دارم 5 تومن خرج میکنم، 20 تومن دارم 20 تومن خرج میکنم، 100 تومن دارم 150 تومن دارم، همه رو خرج میکنم. خب پس ما هر چقدر داشته باشیم دوست داریم خرج کنیم. الان که گرونی شده هیچ سقفی وجود نداره واسه خرج کردن ما. پس تو بودجت رو با توجه به درآمد خودت تعیین کن. حالا ببین اگر چیزی باقی مون، یعنی اگه به اون مدیریت رسیدی بعد 3-4 ماه یه مبلغی باقی مون، اونو پس انداز کن. حالا هر کسی یه جوری پس انداز میکنه، بعدن یه ویدیو مفصل براتون درست میکنم راجع به اینکه چه جوری پس انداز کنید. شما هم اگه یه ترفند یه راهکار خفن و باحالی دارید واسه اینکه هزینه هامون رو کم کنیم واسه خرید خونه، حتما این پایین برای من کامنت بذارید و بگید دوست دارید ویدیوی بعدی در مورد چی باشه. من معمولا ویدیوامو از توی کامنت های شما انتخاب میکنم. یعنی میبینم شما چه کامنت هایی بیشتر گذاشتین، راجبش ویدیو درست میکنم. البته که من بانوی دکوراسیون داخلی ام، ولی چون دیدم شما از این مدل ویدیوهای من خیلی بیشتر استقبال کردین، سعی میکنم ویدیوهای این تیپی براتون بیشتر بذارم. خیلی دوستتون دارم. مرسی که همراه منی تا اینجا این ویدیو دیدی. امیدوارم بتونی نشتی مالی رو کنترل کنی، صرفه جویی کنی و تو این وضعیت اقتصادی کشور یه پسندازی هم داشته باشی. مواظب خودت باش. بای.